سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجای این کره خاکی که هستین. و امروز شنبه با قسمت دیگری از سری برنامه گفتمان در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. وضعیت در ایران، منطقه و چه بسا شاید بشه گفت در جهان، در یک ناپایداری و در یک بی‌ثباتی بی‌سابقه‌ای به سر میبره. تا چند روز گذشته جنگی جریان داشت در خاورمیانه بین آمریکا، اسرائیل و جمهوری اسلامی ایران که نهایتاً با آتش بسی بین آمریکا و جمهوری اسلامی این جنگ ظاهراً متوقف شد، هرچند که زد و خوردهای پراکنده همواره وجود داشت فیما بین طرفین در منطقه. و چند روز گذشته، 2 روز یا 3 روز گذشته، آقای ترامپ اعلام کرد که امکان توافق با جمهوری اسلامی وجود نداره. دست به حمله زدند ارتش آمریکا در ایران، برخی از نقاط رو بمباران کردن. همچنین جمهوری اسلامی پاسخ داد، موشک‌هایی رو به برخی از کشورهای منطقه و پایگاه‌های آمریکا در این کشورها شلیک کرد. و روز بعد آقای ترامپ تهدید بسیار جدی کرد، اینکه قرار هست زیرساخت‌های ایران و مناطق حساس در ایران رو، یا در واقع اون مراکز اصلی جمهوری اسلامی، مورد هدف قرار بده. اما چند ساعت بعد توییتی زد و در این توییت اعلام کرد که مسئله مذاکرات از سطح بسیار بالایی مورد توافق قرار گرفته و در اولین فرصت قرار هست یک تفاهم‌نامه بین آمریکا و جمهوری اسلامی امضا بشه. از 2 روز گذشته که این خبر منتشر شده، حدس و گمان‌ها و تحلیل‌ها و اظهار نظرهای بسیار متنوعی در فضای رسانه‌ها، در فضای مجازی از طرف مقامات امنیتی، سیاسی و نظامی طرفین در حال رد و بدل شدن هست. مقامات پاکستان اعلام کردند که این امضای این توافقنامه بسیار قریب الوقوع هست. اونها صحبت از روز یکشنبه یعنی فردا و امضای این تفاهمنامه کردن. حتی محل اون رو هم در ابتدا ژنو اعلام کردن، اما بعد از اون اعلام کردن که به احتمال زیاد قرار هست این تفاهمنامه از طریق ویدیو کنفرانس اتفاق بیفته و به شکل حضوری در واقع این امضا انجام نخواهد شد. برخی بسیار خوشبین هستند و معتقد هستند که وضعیت دو طرف، خصوصا آمریکا و جمهوری اسلامی، به شکلی هست که هر دو برای پایان دادن به جنگ نیازمند این هستند که به شکل یک تفاهم و در نهایت یک توافق برسن. و برخی دیگه بسیار با احتیاط به این مسئله نگاه میکنن و میگن شکاف‌ها و اختلاف نظرها بین آمریکا و جمهوری اسلامی و در حد بیشتر بین آمریکا و اسرائیل آنقدر زیاد هست که هیچ گونه تفاهم و توافق یا امکان پذیر نیست، یا اگر هم امضا بشه پایدار نخواهد بود. امروز بیشتر صحبت خواهیم کرد راجع به این مسئله که چقدر باید خوشبین باشیم نسبت به مسئله امضای تفاهمنامه بین جمهوری اسلامی و ایران و اینکه چه موانعی در پیش روی این تفاهمنامه یا توافق بعد از اون وجود داره و اساساً آیا جمهوری اسلامی از امضای این تفاهمنامه و توافق با آمریکا به دنبال یک تغییر روش هست، یعنی قرار هست که سیاست‌های جمهوری اسلامی در حوزه بین المللی تغییر بکنه و نگاه مسالمت آمیزتری به غرب داشته باشه و تعاملات خودش رو با غرب افزایش بده، یا نه بیشتر یک تاکتیکی هست تا از این وضعیت بنبستی که در شرایط کنونی باش مواجه هست خارج بشه و اما سیاست‌های جمهوری اسلامی همچنان همان سیاست‌های گذشته و منطبق با همان نظرات و ایده‌های علی خامنه‌ای هست. همراه من هستن در این قسمت از برنامه گفتمان عذرخواهی میکنم جناب آقای دکتر رضا علوی، تحلیلگر سیاسی، و جناب آقای یاسین اهوازی، تحلیلگر سیاسی که قبول زحمت کردن همراه ما هستن در این برنامه. سلام و عرض ادب دارم خدمت هر دوی شما بزرگواران و ممنونم از اینکه دعوت برنامه گفتمان رو پذیرفتین. جناب علوی، اجازه میخوام از شما شروع بکنم. آقای علوی، برخی خیلی خوشبینن، برخی با تردید نگاه میکنن. آقای ترامپ خیلی
حالا با یک ذوق و شوق وصف‌ناپذیری صحبت میکنه در رابطه با این تفاهم نامه. نظر شما چه هست؟ چقدر امکان امضای این تفاهم نامه وجود داره و آیا امضای این تفاهم نامه میتونه یک تضمینی برای رسیدن به توافق برای فیلم بین جمهوری اسلامی و آمریکا باشه یا نه؟ منم درود میفرستم به هموطنان گرامی و به شما عزیزان. واقعیت هم این هستش که در حال حاضر کاخ سفید یک استراتژی منسجم در مورد مسئله توافقنامه یا تفاهمنامه نداره و واقعیت اینه که به خاطر مسائل بازار، استاک مارکت، قیمت نفت و همچنین فشارهایی که بر ترامپ از سوی جریانات دیگه اومده و همچنین افکار عمومی نزدیک بودن به انتخابات میاندوری و مجموعه اینها هست که هر روز آقای ترامپ یک بلافی میزنه و یک جمله رو میگه و بلاف های ترامپ هم داره رنگ و لعاب خودش رو از دست میده و داره از رونق میفته. تفاوت مطالبات و خواسته های آقای ترامپ از یک سو و جمهوری اسلامی از سوی دیگه 180 درجه با هم دیگه متفاوته و این تفاوت تبدیل شده که یک شکاف عمیقی بین هر دو طرف وجود آورده که میتونه مسئله مذاکره رو به آخر نرسونه، هرچند که پاکستان اعلام کرده که تا 24 ساعت دیگه اینو اعلام خواهند کرد و امضا خواهد شد، احتمالاً در ژنو امضا خواهد شد و همین مسئله هم آقای ترامپ امروز توییت کردش. چرا؟ چون چندین مسئله در اینجا وجود داره. آیا مجتبی خامنه‌ای تأیید کرده، اگر مجتبی خامنه‌ای مچاله شده موجود باشه، آیا تأیید کرده این قرارداد و این توافقنامه رو؟ آیا در چارچوب نظارت شورای عالی امنیت در متن قرار گرفته؟ خب در این مسئله چند چیز وجود داره. یک مسئله پایان جنگه. بر اساس تفاهمنامه جنگ باید در تمامی جبهه‌ها، یعنی جبهه لبنان هم پایان پیدا بکنه. آیا اسرائیل تن در میده به این مسئله که جنگ رو در لبنان تموم کنه؟ دوم، برنامه هسته‌ای قرار هستش که پس از 60 روز از این حکایت مورد توجه قرار گرفته بشه و جمهوری اسلامی که ناراستیش، ناروشنیش، ترفنداش، تقیه‌اش در این سالها بر جهان و جهانیان آشکار شده، اصولاً یک چنین پتانسیلی نداره که از برنامه هسته‌ای دست بکشه. هسته‌ای در واقع یک امر هویتی، یک امر ساختاری برای جمهوری اسلامی هستش. جمهوری اسلامی هسته‌ای رو با عنوان امر بازدارندگی نگاه میکنه و به هم ملت هم هست که تلاش میکنه به این مسئله برسه. تنگه هرمز که تا قبل از جنگ اصلا محور نبود، اهرم نبود، موضوع نبود. تنگه هرمزی که به اصطلاح فقط تا جایی که من به خاطر دارم یک بار هاشمی رفسنجانی زمانی که رئیس جمهور بود مطرح کرد و گفتش که اگر ما منافعی در خلیج فارس نداشته باشیم، اون موقع ما تنگه هرمز میبندیم. خب امروز تنگه هرمز برای جمهوری اسلامی هم اهرم فشار شده، هم اهرم بازدارندگی شده و داره از این کارتش بازی میکنه. ولی تنگه هرمز کارتی هست که فقط یک بار میشه باش بازی کرد، بار دوم نمیشه باش بازی کرد. بنابراین مسئله بازگشایی تنگه هرمز هم اینجا وجود داره. بنابراین شکاف عمیق رو من بین هر دو جریان میبینم در زمینه هسته‌ای، در زمینه تفاهمنامه و بعید میدانم که به جایی برسد. بسیار سپاسگزارم. جناب اهوازی خیر مقدم عرض میکنم مجدد خدمت شما و ممنونم بابت
حضور شما در برنامه. جناب اهوازی، نظر شما چه هست؟ دو دیدگاه وجود داره. برخی میگن که دو طرف به هر حال در یک تنگناهایی هستن که اونها رو مجبور کرده که به این تفاهم نامه رو امضا بکنن و حتی خوشبین هستن که اینها نهایتا میتونن یک توافق هم بکنن. اما برخی دیگه اختلافات رو اونقدر ریشه‌ای میدونن که عملا غیر ممکن میدونن یک تفاهم و توافق پایدار رو. نظر شما راجع به این مسئله چه است؟ بله، سلام دارم به شما و مهمان عزیزتون. عرض کنم که من از اون به اصطلاح صحبت آخرتون که در شروع برنامه اعلام کرده، از اون آخر که آیا با این تفاهم نامه اگر امضا بشه تغییری در رفتار رژیم ایران به وجود خواهد آمد یا نه شروع بکنم. ببینید، حالا باز هم دوری از تسلسل، دوری از مذاکرات، رفت آمدهای مخفی و علنی، اینجا الان رسیدیم به اینجا که گویا قرار یک تفاهم نامه امضا بشه، اون هم آنلاین، اون هم الکترونیکی، نه که فیس تو فیس به قول گفتنی. از مفادی که از جزئیات این تفاهم نامه که شیطان اونجا خونه کرده و نشسته، هیچ چیزی زیاد در معرض مطبوعات یا عموم وجود نداره. اما یک مسئله خیلی مهمه و بزرگترین مشکل و گره است و اون در حال حاضر قبل از که برسم به اون 2 ماهی که باید مذاکرات رو شروع بکنن و وارد جزئیات بشن، جزئیاتی که کوه ابر رو در خودش داره. اما فقط به مشکل فقط همین 460 کیلوگرم که نزدیک به 20 کیلوگرمش غنیسازی اورانیوم غنیسازی 60% هستش، فقط تمرکز رو این بکنیم خواهیم دید که زیاد نمیشه خوشبین بود به این تفاهم نامه و یا به اصطلاح اون اتفاقیه که میخواد در آینده بین این 2 کشور به وجود بیاد. این 460 کیلو امروز در 2 یا 3 مرکز بمباران شده اتمی فردو و نتنج و اصفهان مدفون شده. سپاه پاسداران توسط عواملش در چند روز اعلام کرد که اینا شاید کمتر از 400 کیلوه، یعنی که میخوان بالاخره در 20-40 کیلو از این اورانیوم رو نگه دارن برای همون مقاصدی که همه میدونن و امریکایی‌ها میدونن و هیچ کس در این مورد به این رژیم ایران اعتماد نداره، برای ساختن بمب اتمی است. اما همون بقیه‌اش هم اگه بخوام حساب بکنیم میخوان درش بیارن با یک اتفاق نامه همینطوری قابل اجرا نیست. میدونید همین فقط این یک بخشش که بخوان اجرا بکنن احتیاج به یک صدها نیرو و مذاکره وجود داره که کدام مثلا سایتی که بمباران شده و مدفون شده رو باید باز کنند که دور تا دورش مینگذاری شده، مینگذاری ها رو باید بردارن، بعد باید آوا رو بردارن، بهش برسن، نرسن، چند کیلو هستش، بعد رقیق بشه، نشه در ایران یا خارجش ایران. حالا اینا همش تو مذاکرات 60 روزه و تو جزئیاته. بعد از این بعد مسئله سایت های اتمی هستش. سایت های اتمی آنچه که امریکایی اعلام میکنن باید تعطیل بشن، سانتریفیوژها در حدود 50-60 هزار تا کمتر یا بیشتر هستش، اینا تکلیفشون چه میشه؟ و طبق برنامه که وقتی که باید 20 سال ایران کار نکنه، سانتریفیوژها باید نابود بشن. کجا باید نابود بشن؟ اصلا سپاه پاسداران یا رژیم ایران اصلا حرفی ازش نمیزنن. و بعد مهمتر از همه تفتیش مفتشین آژانس اتمی هستش که امریکایی‌ها اعلام میکنن که قید شده که باید بدون اطلاع قبلی وارد ایران بشن و هر جا که دلشون میخواد سایت ها رو باید برن چک و کنترل بکنن و تفتیش کنن. و اگر سایتی کشف بشه که اعلام نشده، باز اون خودش مشکلاتی داره که الان 3 سایت زیر نظره که رژیم ایران یا سپاه پاسداران، چون برنامه اتمی ایران دست سپاه پاسداران هستش، اینا را اجازه نمیده تفتیش کنن. امروز آقای خود گروسی مدعی عام شده و طلبات و خواسته هایی داره، میگه این نیست که فقط بین شما آمریکا باشین، اونها میدونید یک جزئیات بسیار عظیم فنی و کنترل شده و تفتیش شده
و خواهان به اصطلاح ایجاد تیم‌های مختلف در شهرهای مختلف در ساعت‌های مختلف هستند که بتونن نبض به اصطلاح تحرکات اتمی. ببخشید من یک سوال ببخشید آقای عوضی عذر می‌خوام شما. دقیقاً این صحبتایی که شما می‌کنین، شما به درستی فرمودین که فقط روی مسئله هسته‌ای. خب مواردی که الان قراره در موردش مذاکره بشه که حالا آمریکا میگه در 2 هفته، جمهوری اسلامی میگه در 60 روز، موارد تحریم ها هست، مثلا پولهای بلوکه شده جمهوری اسلامی هست، مسئله نفت هست، اینا هست. برخی میگن که جمهوری اسلامی تونسته آمریکا رو در یک تله بندازه، یعنی عملا برای مذاکره و به نتیجه رسیدن اینها باز همون چرخه، همون سیکل معیوبی که شما گفتین 2-3 سال اینها باید برن و بیان، اینا تا دوران ترامپ تمام بشه و اینا امیدوار هستن که مثلا رئیس جمهور بعدی بخواد یک سیاست دیگه‌ای داشته باشه. آیا واقعا آمریکا وارد یک تله از طرف جمهوری اسلامی شده؟ نه خیر، اصلا ابدا این شکلی نخواهد بود، چون آمریکایی ها یادمون نره، حالا ما این اسرائیل هنوز راجعش صحبت نکردیم که اون به اصطلاح رول اصلی رو در این مرحله خواهد داشت و به هیچ وجه کوتاه نخواهد آمد. اما آمریکایی ها اینو خوب میدونند که رژیم ایران یا سپاسداران به دنبال خرید وقته، چنانکه که روزنامه خراسان امروز نوشته بود که نزدیک به علم‌الهدی و آقای غالیباف هستش، نوشته بود که این فرصتی است برای نیروهای مسلح ایران که بازسازی بکنن، هم ارتش و هم سایت‌های دفاعی موشکی و هم اتمی رو، یعنی به این واضحی نوشتن، چون این جزء منتالیتی و به اصطلاح دکترین رژیم ایران طی این 30-40 سال بوده که همیشه سعی کردن وقت بخرن، تغییر کنن، دروغ بگن که به مقاصد خودشون برسن. اما آمریکایی ها فقط این 2 ماه و همونجور که دوستمون گفت شاید اینو کشش بدن تا بعد از انتخابات میان دوره‌ای مجلس در آمریکا، اما هیچ نیروی از منطقه خلیج خارج نخواهد شد. کماکان هواپیما را در پایگاه‌های کشور عربی نگه خواهند داشت و اگر تازه این برسن که امضا بکنن، چون بعد از 2 ماه وقتی که دارن مذاکره میکنن مشکل باز هم حملات خواهد شد. اسرائیل اگر چیزی رو که بدون کشف کنه که دارن بازسازی میکنن یا مخفی کردن، بمباران میشه، یعنی بمباران پراکنده، چون که تا الان داریم اسمش آتش بس هستش، ولی خب ظاهرا ما باید مفهوم جدیدی برای آتش بس پیدا بشه تو این زمان، چون تو این آتش بس که در لبنان و ایران جای دیگه یا جنگ اوکراین شده آتش بس ولی دائم حملات میشه. این است که نه، آمریکایی‌ها گول نخواهند خورد، به این مسئله واقف هستن. اینو آقای وزیر دفاع آمریکا هم هگس هم اعلام کرد که ما چارچشم مراقب تمام تحولات هستیم و معتقد هستم بنده که این نوع اتفاقیه حتی اگر به نشست‌های منجر بشه ولی در آخر به جایی نخواهد رسید، غیر از اینکه جزئیات زیاد داره، با تشبسات و نیرنگ‌های زیادی از طرف رژیم ایران مواجه خواهند بود در این مسئله. بله. در خدمتم. بسیار سپاسگزار. جناب علوی، آقای اهوازی معتقد هستند که آمریکا به هر حال آگاه هست از این مسئله و تجربیات گذشته شرایط ایجاد کرده که امروز با یک چشم بازتری با جمهوری اسلامی برخورد خواهد کرد. خیلی ها هم میگن که به هر حال همونطور که هم شما فرمودین هم آقای اهوازی، چالش ها انقدر زیاد هست که زمان زیادی برای رسیدن به یک توافق لازم هست، زمانی که 2 طرف این زمان رو ندارن و یا باید این زمان رو بذارن یا باید یک طرف تن بده، دستاشو بالا ببره و بپذیره که زیر بار تسلیم رفته یا چیز رفته. این رو هم چیز نیست، امکان پذیر نیست. خب گزینه‌های دیگه یا سناریوهای دیگه چه هست در صورت عدم توافق و در صورت اینکه 2 طرف نخوان تسلیم بشن؟ ببینید، در واقع تمام این ترفندات دست شروع شده، یعنی هم طرف امریکا میدونه و هم طرف جمهوری اسلامی میدونه که امری به نام کش دادن تا اینکه رئیس جمهور برود رئیس جمهوری دیگری بیاید، اینها امری است که روی شده و به هر حال امریکا هم میدونه که جمهوری اسلامی ممکنه از این ترفند، از این ابزار استفاده بکنه. منتها
واقعیت این هست که روایت هایی که چه از سوی جمهوری اسلامی، از سوی رسانه های جمهوری اسلامی، منابع جمهوری اسلامی مطرح میشه با روایت هایی که از سوی امریکا یا از سوی اکسیوس یا از سوی اسرائیل مطرح میشه روایات مختلفی هست و این روایات هم نه این که اندکی به هم دور باشد یا نزدیک باشد، با هم که خیلی خیلی فاصله دارد. آقای ترامپ حرکتی رو شروع کرد، یورش به جمهوری اسلامی، بدون اینکه متوجه بشه دست به چه اقدامی میزنه. برای تصور بود که اگر سر ما رو بزنه جمهوری اسلامی ساختارش اصلا به فرو پاشیده میشه و سقوط میکنه، ولی این نشد. چرا این نشد؟ به خاطر اینکه جمهوری اسلامی در شرایطی قرار داره که یک نوع الگوی جدیدی رو در درگیری ها در خاورمیانه داره شکل میده. خاورمیانه داره وارد دوره جدیدی میشه که در اون آتش بس دیگه به جنگ پایان نمیده، بلکه صرفاً مدیریت جنگو داره عوض میکنه. حملات محدود طرفای درگیر در سطح پایین تر از آستانه جنگ تمام عیار داره ادامه پیدا میکنه. هدف ایالات متحده از این مسئله تفاهم‌نامه این هستش که بتونه به گونه‌ای حرکت بکنه که در واقع همونطور که عرض کردم شرایط بازار، شرایط کلی که در ایالات متحده در خاورمیانه وجود آمده اینا به حاشیه رونده بشه و این مسئله باعث میشه که در این الگوی جدیدی که در خاورمیانه داره شکل میگیره جمهوری اسلامی مثل گذشته نیست که مسائل به اصطلاح جنگ و گروه‌های نیابتی رو همچون جریان گذشته بهش بنگره، بلکه اگر در گذشته گروه‌های نایب گروه‌هایی بودند که برای خواسته‌های جمهوری اسلامی می‌جنگیدند و می‌رزمیدند و جمهوری اسلامی که از سال 1361 آغاز کرد و حزب الله رو راه انداخت، تدارکاتش رو ایجاد کرد و به اصطلاح حزب الله رو حزب الله کرد و تونست از این گروه یک جریان درست کنه که 100,000 نیروی میلیشیا داشته باشند و در واقع برای مدتی والاتر و بالاتر حتی از دولت لبنان باشند. امروز جمهوری اسلامی اعلام کرده که گروه‌های نایب بخشی از ما هستند. همونطور که دیدید وقتی که اسرائیل به لبنان حمله کرد، جمهوری اسلامی برای نخستین بار بود که اول به اسرائیل حمله کرد. یعنی تا کنون اسرائیل به ایران حمله میکرد و جمهوری اسلامی حالت در واقع تقابلی داشت، ولی این بار جمهوری اسلامی حالت یورشی رو پیدا کرد. استدلالش هم این بود که چرا شما به حزب الله حمله کردید. بنابراین ما داریم وارد یک مرحله‌ای میشیم در خاورمیانه، مرحله‌ای که از درگیری منطقه‌ای که در اون جمهوری اسلامی پیش از پیش حمله به نیروهای نیابتی خودش و حمله به خودش تلقی میکنه و در نتیجه دکتر ببخشید من یک سال خب این در واقع این رو شما به عنوان یک پیشروی جمهوری اسلامی میدونین یا یک عقب نشینی به دلیل تضعیف نیروهای نیابتیش؟ پیشروی میدونم. چرا؟ به خاطر ای که پس از کشته شدن علی خامنه‌ای و حلقه تندروی که امروز قدرت رو در دست گرفته، یعنی شامل وحیدی و حسین طائب و از کنم که عبداللهی و ذوالقدر و دیگران و همچنین اگر مجتبی موجود باشه و به هر حال اینا باید نظرات این گروه به اصطلاح تندرو بسیار نزدیک به نظرات مجتبی هستش. خب مجتبی هم یک فردی هستش که از پدر تندروتر بود. تا زمانی که علی خامنه‌ای زنده بود حضور داشت، علی خامنه‌ای سعی میکرد که
به گونه‌ای از گروه‌های نایب استفاده کنه که پیرو خواسته های مرکزیت جمهوری اسلامی و ساختار جمهوری اسلامی بتونه نقش تضعیف اسرائیل بازی بکنه. 7 اکتبر هم از همینجا شروع شد، ولی امروز جمهوری اسلامی در واقع خودش رو در شرایطی میدونه که نیروی نیابتی رو با عنوان مرکز ثقل خودش میپنداره. حکومت ایران سالهاست از لبنان و حزب الله برای نمایش قدرت خودش در برابر اسرائیل استفاده کرده، اما تحولات اخیر، تغییرات و الگوی جدیدی که داره در خاورمیانه شکل میگیره نشون میده که تهران داره وارد فصل جدیدی میشه، فصلی که در اون مرز میان جمهوری اسلامی و شبکه نیروهای نیابتیش پیش از پیش محو میشه. بنابراین برای جمهوری اسلامی از این ببخشید پس آقای دکتر یک لحظه ببخشید. بله ببخشید، من همین سوال اجازه میخوام از آقای اهوازی بپرسم. آقای اهوازی، خیلی ها زمان که جمهوری اسلامی در واقع با این بهانه که اسرائیل به زایه جنوب لبنان، جنوب بیروت حمله کرد، حمله پیش دستانه جمهوری اسلامی به اسرائیل رو یک در واقع به قول آقای دکتر علوی به عنوان یک پیشروی دونستن، یعنی گفتن که جمهوری اسلامی توازن قدرت رو به شکل میبینه که امروز خودش میتونه واکنش انجام بده برخلاف گذشته که واکنشی بود. آیا شما این مسئله رو قبول دارین؟ یعنی فکر میکنین تمام اتفاقاتی که در جنگ 12 روزه و 40 روزه افتاده توازن قدرت رو به این سمت برده که امروز جمهوری اسلامی اعتماد به نفس بیشتری پیدا کرده و میتونه واقعا، یعنی در حدی میتونه خودشو که بخواد به اسرائیل حمله بکنه و خیالش راحت بشه از واکنش‌ها؟ نه، من اصلا اینطوری نمیبینم. برعکس دوستمون فکر میکنم که نیروهای نیابتی به قدری ضعیف شدن، به قدری در هم کوبیده شدن و بزرگترینشون حزب الله هستش، به قدری کوبیده شده که به اون سوا اینکه به اون طرف رود لیتانی فرستاده شده، عقب نشینی کرده. حتی دیروز هم جبل طارق رو هم تصرف کردم که و یا زیر بمباران شدید بوده که از بزرگترین مخازن و انبارهای حزب الله در اون قرار داره. اما چرا سپاه قدس و سپاه پاسداران حملات رو کردن؟ به دلیل اینکه دیگر نیروهای نیابتی قادر نیستن در برای ایران دفاع حمله بکنن، یعنی اون نیروی نظامی و اون قدرت تسلیحاتی دیگه ندارن به مانند سابق موشکبارانی بکنن. به این دلیل هستش که ایران و سپاه پاسداران این کار رو کرد که کمک بهشون بکنه و هم اظهار وجود بکنه برای نیروهای نیابتی و هم مردم لبنان که ما حاضریم از شما دفاع بکنیم و میخواد یعنی یک بسیار وجهی در بین مردم لبنان که به شدت سقوط کرد. 80% مردم لبنان بدبختیاشونو از حزب الله، رژیم ایران و سپاه پاسداران میدونن، به دست بیاره بالا، یعنی به نام دفاع از لبنان. آیا اهوازی ببخشید، بله یک لحظه میخوام ببینید، یک زمانی بعد از طوفان الاقصی خب اسرائیل به غزه خیلی حمله کرد، به هر حال با خاک یکسان کرد، یا به هر حال حملات خیلی شدیدی به حزب الله انجام داد، وارد بیروت شد، حتی زمینی وارد بیروت شد. اما اون زمان ما از جمهوری اسلامی، حتی زمانی که در واقع غزه در بدترین شرایط فشار از طرف اسرائیل بود، شاهدی نبودیم جمهوری اسلامی چنین اقدامی انجام بده. الان چه شده که جمهوری اسلامی چنین، یعنی اون زمان حماس هم امکان موشک پراکنی مؤثر یا دفاع از خودش رو نداشت، اما جمهوری اسلامی واکنش نشون نمیداد. نه، یا بهتر بگیم که قبل از همین طوفان الاقصی اسرائیل بیش از 212 بار در سوریه به سپاه پاسداران و نیروهاش حمله کرد. همچون که میدونید بسیاری از افسران عالی رتبه شو کشت و ایران جواب نداد. اما امروز به این دلیل چون در مفاوضات مذاکراتی که بین آمریکا و ایران در بین به واسطگی پاکستان و بخصوص بعد از اینکه تیم امنیتی
قطر به تهران رفت، یک روز قبل از که اعلام بکن، یک روز بعدش که اعلام کردن توافق نزدیک یعنی ترامپ هم اعلام کرد، اینجا یکی از درخواست‌های اساسی ایران از آمریکا این بود که توسط قطر بهش ابلاغ بکنند که به اسرائیل فشار بیارند که به حزب الله یا البته اونا میگفتن به لبنان و مردم لبنان به این بهانه حمله نکنه، متوقف بکنن، که ترامپ هم خودش اعلام کرد که این فشار رو که متوقف بشه. بعد وقتی که اسرائیل به سر بزایه حمله کرد با دو موشک، از اونجا که اسرائیل قرار بود دیگه حمله نکنه، آخر حملش باشه، این موشک پراکنی ها را کرد به طرف اسرائیل، 11 تا موشک کسان که رهگیری شدن. اما چون نیت اصلیش این بود که بیشتر هم که گفتم میخواست فقط عرض اندام بکنه برای کشورهای منطقه و برای خود یعنی اون رویه خود شده‌ای که حزب اللهیان نیابتی‌ها دارن رویهشون تقویت بکنه و از طرفی که مردم لبنان میگه من حامی شما و از شما دفاع میکنم. اما این سیاست هم به جای نرسید و هنوزم که هنوز دارین الان که داریم با هم صحبت میکنیم، اسرائیل 20 هشدار داد که 20 منطقه در جنوب لیتانی باید تخلیه بشن و حتی قراره که اون پشت بعد از رودخانه لیتانی و زهرانی هم عملیات انجام بده و فردا پس فردا خواهیم شد که همطوری بمباران ادامه دارن. و امروز فقط 10 تا از رهبران حزب الله رو در حملات به اصطلاح ساکریفیس کشت و این عملیات هم فردا پس فردا و در آینده چیز خواهد کرد، ادامه خواهد داشت، زیرا اسرائیل و آقای نتانیاهو اعلام کردن که هر اتفاقی که بین ایران و آمریکا بیفته ربطی به حزب الله نداره. ایران میخواد لبنان رو بگنجونه توی اتفاقی تفاهم نامه که یعنی به چیز لبنان بگن که حمله نشه به لبنان از طرف اسرائیل، ولی اسرائیل میگه که لبنان با حزب الله دو چیز متفاوت است و جنگ من با حزب الله است. از این لحاظ که این به سرطرفند ایران به جای نرسید و حملات به حزب الله و تضعیفش تا به سرخل اصلاحش ادامه خواهد داشت. در خدمتم. بسیار سپاسگزارم، ممنونم. آقای علوی، من چند جمله کوتاه بگم چون میخوام در واقع مسیر بحث رو در واقع که در ذهنم هست مشخص کنم. بعد از این جنگ 12 روزه و جنگ 40 روزه 2 تا تفسیر در واقع کلی وجود داره. یک تفسیر کلی این هست که آمریکا و اسرائیل یک پروژه‌ای رو شروع کردن، این پروژه شامل حمله نظامی هست، مسئله تحریم ها، فشار اقتصادی هست، حتی همین توافق یا تفاهم رو هم در همین راستا می‌بینن که با ابزارهای مختلف یک مسیری رو به شکل‌های مختلف قرار طی بکنن و هدف هم مشخص است، یا جمهوری اسلامی تسلیم بشه یا از بین بره و به هر حال پشت صحنه در واقع یک همگرایی و یک همنوایی یا هم هدفی خیلی مشخصی وجود داره. یک تفسیر دیگه ما این وجود داره، این که این جنگ ها باعث شد یک سری مسائل در واقع تغییر بکنه، یک سری ذهنیت ها تغییر بکنه، حتی توازن قدرت هم تغییر بکنه. امروز جمهوری اسلامی وقتی دید که تنگه هرمز رو بست تا حدود موثر شد، به کشورهای منطقه شلیک کرد، والا حداقل از منظر خودش موثر دونست. وقتی دید سرنگون نشده، امروز با یک اعتماد به نفس و با یک در واقع نگاه متفاوتی و جسارت متفاوتی داره در واقع کارهای خودش رو انجام میده و تصمیم گیری میکنه و در واقع صحبت میکنه. ما از این منظر دارم نگاه میکنم. آقای اهوازی میگن که داستان جمهوری اسلامی از منظر ضعف بوده برای اینکه بتونه خودش رو در واقع یک خودی نشون بده و روحیه بده به حزب الله و بقیه همپیمانانش که تنها نیستن. اما برخی دیگه آقای دکتر اینطور نگاه میکنن که این اقدام با اینکه خب موشک‌ها رهگیری شد، با اینکه جای در واقع مؤثر نبود هیچ کدوم از اینها، اما نفس عمل به معنای همین تغییر توازن است، حداقل در ادبیات یا اون ذهنیت جمهوری اسلامی، و اینکه خب از الان میتونه به قول معروف میگم با سرکشی بیشتری اقدام بکنه، با این آگاهی که حتی اگر مورد هجوم یا جنگ قرار بگیره الزاماً به سرنگونیش منجر نخواهد شد. جمهوری اسلامی با شناختی که از ساختار قدرت داریم تسلیم نمیشه. جمهوری اسلامی پس از 14 قرن تونسته
حکومت شیعه رو به وجود بیاره و بی راحتی ها کنار نمیره. و این یکی از دلایلی که مسئله به وجود اومده به خاطر این هستش که ایالات متحده شناخت دقیقی از ساختار قدرت نداره. اسرائیل شناخت دقیق از ساختار قدرت ایران داره ولی ایالات متحده نداره. بنابراین پیرو این مسئله بود که در جنگ 12 روزه که فکر میکنم امروز فردا سالگشتش هست و جنگ 4 روزه، اینها تونستن از رهبر جمهوری اسلامی بگیرید تا عده زیادی از سران ارشد و عظیمین ببرن. ولی چه اتفاق افتاد؟ حلقه ای الان قدرت رو در دست گرفته که بسیار تندروتره. این حلقه برای پایه داره حرکت میکنه که باید شدیدتر، هارتر و وسیع‌تر و گسترده‌تر حمله کرد. یک نوع در واقع برای خودش قدرت کاذب درست کرده. این آخرین حمله ای هم که جمهوری اسلامی به اسرائیل انجام داد میخواست قدرت خودش رو به نمایش بذاره، ولی به باور من پیش از اون که نشانه قدرتش باشه نشانه ضعفش بود. برخلاف حملات پیشین که صدها موشک میفرستاد، حمله اخیر محدود بود، رهگیری شد و جمهوری اسلامی میخواست اعتماد به نفس خودش و اعتماد به نفس استراتژیکی تهران رو به نمایش بذاره، ولی برعکس شد. فرسایش توانایی‌هاش رو آشکار کرد. درسته آقای اهوازی درست بگه، بعد از 7 اکتبر تمام گروه‌های نیابتی آسیب خوردن، حزب الله تضعیف شده ولی از میدون خارج نشده. بنابراین چیزی که برای جمهوری اسلامی امروز وجود داره اینه که میگه اگر این گروه‌های نایب بود که از ما دفاع میکردن و وظایف و مأموریت‌هایی که ما بهش محول میکردیم انجام میدادن، امروز وظیفه ما هستش که چون اونا از خودشون نمیتونن دفاع کنن ما ازشون دفاع کنیم. یعنی حزب الله اونقدر تضعیف شده که دیگه قادر به دفاع از خودش نیست، ولی از بین نرفته، بسیار ضعیف شده. اکنون جمهوری اسلامی برای دفاع از نیروی نیابتی خودش وارد عمل شده، در حالی که همیشه برعکس بود. حزب الله مدتها به عنوان یکی از ابزارهای بازدارندگی جمهوری اسلامی شناخته میشه، نیرویی که میتونست اسرائیل رو تهدید کنه و سیاست لبنان رو به نفع تهران عوض کنه. اکنون دخالت مستقیم جمهوری اسلامی نشون میده حزب الله دیگه قادر نیست همون نقش سنتی خودشو با همون کارایی ایفا کنه. نباید تصور کرد که مسئله حزب الله تنها از طریق اقدام نظامی حل میشه. نهادهای دولتی لبنان عمدتاً ضعیف شدن، یعنی اصلا ضعیف طراحی شدن. در این 40 سال اخیر به علت وجود حزب الله دولت لبنان، ریاست جمهوری لبنان، کابینه لبنان همیشه ضعیف بود، ضعفی که بخشش برمیگرده به بازتاب ساختار فرقه‌ای کشور. بنابراین هر راه حل پایدار نیازمند حمایت‌های انسانی است و در لبنان فعلا این مسئله امکان پذیر نیست. تبدیل شدن یا نشدن این وضعیت در واقع نشون میده که یک الگوی جدید در منطقه داره انجام به وجود میاد که تا یه حدی هم میتونیم بگیم که به تصمیم‌های واشنگتن هم بستگی داره. حملات جمهوری اسلامی در سراسر منطقه که حتی پریروز به کویت حمله کرد، به بحرین، به پایگاه امریکا، خب در گذشته به پایگاه امریکا در سعودی و در امارات حمله کرده بود، اخیرا حملات خودش رو انجام داده. این فرصت رو برای ترامپ فراهم کرده تا شرکای منطقی رو علیه تهران متحد بسازه، ولی واقعیت هم اینه که ترامپ اراده جنگ نداره. ترامپ نمیخواهد وارد این جنگ بشود، جنگی رو آغاز کرده، تصور دیگه ای میکرد، فکر میکرد همچون ونزوئلا رهبر را میزند، همه چیز وارونه میشود، ولی این نشد
بنابراین امروزه در یک مرداب گیر کرده و میدونه اگه هرچی جلوتر بره شرایط بدتر میشه براش. بزرگترین مسئله قیمت انرژی، مسئله استاک مارکت، مسئله انتخابات میان دوره‌ای است، مسئله این هستش که نظرسنجی ها در امریکا داره نشون میده که اگر در به همین پاشنه بچرخه انتخابات میان دوره‌ای رو میبازن. منتها تهران شدیداً زبان خشونت رو گرفته. یک لحظه ببخشید آقای دکتر، این مسئله درسته که خب به هر حال جنگ نتونست اهداف آمریکا و اسرائیل رو محقق بکنه. خب جمهوری اسلامی هم الان در واقع میبینه که آقای ترامپ در یک چیزهای، در یک در واقع مخمسه هایی هست که خواستاری نیست وارد جنگ بشه و در واقع مسئله جنگ یک مسئله در واقع خط قرمزی برای آقای ترامپ شده. از طرف آقای ترامپ لازم داره اگر توافقی قرار باشه انجام بشه، این توافق از توافق برجام یک سر و گردن یک بندانگوش حتی شده بعد کمی کاملتر باشه دیگه، جدیتر باشه و پروپیمانتر باشه. خب اگر جنگ نخواد بکنه، جمهوری اسلامی هم همچین توافق بهش نده، تکلیف چی میشه؟ تکلیف یک حالت ابهام رو وجود میاره، ابهامی که لحظه کنونی رو خطرناک میکنه. چرا؟ به خاطر این که همونجور که عرض کردم من فکر نمی کنم این توافق به جایی برسه و وقتی که لحظه خطرناک بشه میتونه آتش بس به شدت درگیری های بیشتری کشیده بشه. اگر جمهوری اسلامی چون به هر حال نیروی نیابتیش هم بنا به گفته آقای اهوازی ضعیف هم شده، اسرائیل حملات خودش رو به یک سری تهدیدها و ادامه خواهد داد. از این لحظه به بعد بیشتر این اسرائیلی که وارد صحنه میشه، این اسرائیلی که دستاش باز میمونه. البته اینو عرض بکنم که اسرائیل به پشتیبانی امریکا شدیداً احتیاج داره. اگر پشتیبانی امریکا نباشه نمیتونه حرکات خودش رو انجام بده. بنابراین تصور من این هستش که اسرائیل با شدت بیشتری وارد صحنه میشه و شرایط بگونی در میاد که درگیری اصلی بین اسرائیل و جمهوری اسلامی ادامه پیدا میکنه. سپاسگزارم. آقای اهوازی، نظر شما رو میخواستم بپرسم که اولا آقای ترامپ در واقع مسئله جنگ یک خط قرمز شده براش یا به هر حال اونقدر هزینه‌های جنگ براش زیاد هست که وارد نخواهد شد، و اینکه اگر که این توافق نتونه انتظارات آقای ترامپ رو به لحاظ حیثیتی و تمام اون چیزهایی که شما و بینندگان میدونن برآورده بکنه و جنگ هم نخواد واردش بشه، داستان چه هست؟ اون چیزی که آقای علوی میگن این هست که اسرائیل در واقع بازیگر اصلی خواهد شد. نظر شما چی هست در این مسئله؟ بله، من فقط اول اشاره بکنم به اون قسمت آخر که قبلا من 10 دقیقه پیش گفتم، 15 دقیقه پیش، که اسرائیل نباید تو بحث ما فراموش بشه که رول اصلی رو داره، به عنوان سنگر اولیه است و چنانکه که گفتم هر اتفاقی که بین آمریکا و ایران به وجود بیاد، اسرائیل اگر برنامه اتمی ایران و موشک‌هاش و میلیشیاهاش حل نشه، این جنگ رو ادامه خواهد داد. چرا که در آخر اگه یادتون باشه مکالمه تلفنی که بین آقای ترامپ و آقای نتانیاهو بود که گویا کمی با شدت عمل گویا ترامپ حرف زده، در حقیقت آقای نتانیاهو بوده که با شدت صحبت کرده و با آقای ترامپ گوشزد کرده شما 15,000 کیلومتر دورید، ما هستیم که زیر موشک‌های ایران و چنان که الان می‌بینید بیش از 3,000 موشک و پهپاد به ما زدن و در خطریم و اگر فردا هم بمب اتمی به دست بیاره ما هستیم که در خطریم و منطقه هستیم و نه ایالات متحده آمریکا. اما این حرفا این دلیل نیست که ترامپ داره عقب نشینی میکنه. ببین در خیلی ما میشنویم که میگن ترامپ هم امروز یه حرفی میزنه فردا پس میگیره، این ترامپ این شکلی و این شکلیه. این شکلی اصلا نیست.
رئیس جمهور بزرگترین کشور و قدرتمندترین کشور آمریکا دنیاست که بیش از 30 مشاور مختلف داره. آقای ترامپ با مشاوراش و با اون تیم وزارت خارجه‌اش و وزارت دفاعش صحبت میکنه و اونا هر کدومشون بیش از 10 مشاور استراتژیک دارن. اینا همش رو میز میاد صحبت سبک سنگین میکنن. این نیست که الان جنگ با ایران براش شده حیثیتی. حالا بگذاریم بعضیا صحبت میکنن که ایران سپاه پاسداران میخواست آقای ترامپ رو ترور کنه و آقای ترامپ عقده داره نمیدونم این چیزا، حالا بگذاریم ازش، اصلا مهم نیست. مسئله باید استراتژیک به منطقه نگاه کرد. ببین الان ژئوپلیتیک منطقه در حال تغییره. این بستن تنگه هرمز باعث شد زنگ خطر در کلوپ سرمایه‌داری به صدا در بیاد و نشان داد همین تنگه هرمز که قبلا ازش کسی حرف نمیزد غیر از به اصطلاح دفتر سیاسی سپاه که آقای حسین شهرمداری مدیر کیهان ازش مرتب صحبت میکرد به بندینش. به این دلیل بود که این زنگ خطر مثل تیغ دولبه است، هم به خود رژیم ایران و ایران مردمان ایران داره صدمه میزنه، چرا که تا الان زده و دلیل قانع شدن و استقبال ایران رفتن به طرف اتفاق تفاهم با آمریکا هم همین بوده، چون از محاصره بنادر و همین تنگه هرمز از 100 تا موشک تاماهوک هم خطرناکتره برای رژیم، چون رژیم ایران یا سپاه پاسداران یا نظام ایران براش مهم نیست مملکت نابود بشه یا مردم نابود بشن، براش بقای خودش مهم هستش، براش مهم نیست که چند میلیون کشته بشن. یکی این از عللی بود که تو صحبت‌های دوستمون بود که وقتی با آقای ترامپ میگن که مثلا ایراد میگن که میگن فکر کرد ونزوئلاست، چون آقای ترامپ تو منتال خودش فکر میکنه اگه وقتی یک رژیم ببینه مثلا این داره زیر ساختاش نابود یا کشور داره نابود میشه استعفا میده یا اصلا تسلیم میشه. دید که اینا نه تنها تسلیم نمیشن بلکه 40-50 هزار نفر هم کشتن و حاضرن 1 میلیون دیگر هم بکشن و این تو کله آقا ترامپ اصلا جا نمیگرفت. چون اکثر غربی ها همین شکلی فکر میکنن منتال که چطور ممکنه مثلا این یه نفر اینطوری مردم خودشو بکشه. به این دلیل هستش که سقوط نمیکنه. من یک مسئله تاریخی دیگه هم براتون میزنم که در همین جنگ تو همین خاورمیانه بوده، عراق. وقتی که عراق محاصره اقتصادی میشه مگه اینطور نبود یه بشکه نفت میداد غذا بهش میدادن؟ مگه اینطور نبود؟ آیا سقوط کرد؟ سقوط نکرد. همش 50,000 فدایی داشت، رو کل عراق حکومت میکردن تا سرباز آمریکایی وارد نشد سقوط نکرد. اون بخش هم فقط که آزاد شده بود در شمال در اقلیم کردستان مسلحانه آزاد شده بودن که اونم با کمک اسرائیلی ها که بهشون مهمات اسلحه میرسوندن. پس بنابراین اینطوری نیست که الان چون محاصره اقتصادی بشه یا مثلا این همین بمباران بشه چرا میگن سرنگون نشد، ایران هنوز سر جاشو قویه. نه، بسیار ضعیف این رژیم، بسیار شکننده است، از اختلافات شدید داخلی رنج میبره، اختلافات خیلی شدیده، حتی به جون هم و هم رسیدن و آخرش هم درون هم متلاشی میشن اگر تو این فاصله آن مردمان ایران قیام نکنن علیهش. اما اینطوری نیست که فکر کنیم قوی هستش و آقای مثلا ترامپ شکست داره. نه، ترامپ همونطور که بارها گفت ببینه باید به صورت متون نخون، باید اونجا وقتی که آدم به صورت متون بخونه باید دید استراتژیک نگاه کنه که این به کجا میرسه، 3 ماه دیگه 6 ماه دیگه به کجا میرسه. تنها چیزی که هست دید محاصره دریایی و بنادر ایران بهترین به اصطلاح گزینه بمب، بهترین موشک، از موشک بهتر عمل میکنه. و در مذاکراتی که در پاکستان و در هیئت قطری داشتن به مخفیان رفت الان داره درز میکنه. ما تو جراید عربی میخونیم منطقه که اصلا تمام هم حس میشه که این محاصره اقتصادی دریایی چقدر فشار آورده به سپاه پاسداران، چون پول نداره بده دیگه. وقتی ما صحبت از سپاه پاسداران سپاه قدس میکنیم یعنی صحبت از 5,000 شرکت میکنیم که اینها الان واردات صادرات ندارن، تنها دارن یه مقداری نه پتروس یا به پاکستان میفروشن یا به طالبان دارن میفروشن. الان نشون داد که این محاصره دریایی چقدر چیز هستش،
چی میگن عمل کننده است و بدتر از حمله نظامیه. این است که تلاش میکنن که میگن باید محاصره دریایی برداشته. تا حالا 12 کشتی رو از کار انداختن و 140-150 کشتی هم مال ایران که باید میبردن نفت بیرون بفروشن یا و با کالا برگردن، که همش متعلق به سپاه پاسداران، چون فروش نفت دست سپاه پاسداران، دست آقای پزشکیان نیست. خب اینا همه پوله. تو این مدت نزدیک به 12 میلیارد دلار ضرر کردن، پول به دستشون نرسیده. به همین دلیل الان فشار میارن که هر طور شده این پولای بلوکه شده مقدار ازش آزاد بکنن. و اینکه میگن امارات هم آزاد کرده، خب دروغه، چون امارات یه شکل دیگه پیشنهاد داده بود به آمریکایی‌ها که رویترز اینو نقد کرد که امارات داره میخواد پول بدن. امارات پیشنهاد کرد که اگر قول بده که دیگه با چیز نکنه، مشکبرانی نکنه، که بعد از دید که ترامپ نشسته با ایران به توافق دارن میرسن در بعضی از مسائل، نه کل مسائل، و سعودی ها و قطری ها هم همراه نشدن با اماراتی ها، خودشون هم پیش قدم شد که اگر مشکبرانی کنین قول بده، یعنی رو برقه بیاره که نکنه، من 3 میلیارد بهت پول میدم، یعنی رشوه بهش بده. و این ربطی به اون بلوکه پولی چیز که بعد از اون پولای بلوکه کم بکنن، یعنی پیشاپیش بهش بده. این هم هست که رژیم به شدت در حال تضعیفه، به شدت ضعیف شده و پراکنده و در حال خوردن همدیگرن. اما متاسفانه یک اسلحه در دست داره، حالا 100,000 200,000 نیرو هم داره. هر کلام که بگه بالوچش دبروه با تیر میزنن، اعدام میکنن. به شکل که دارن میبینی که چطور اعدام کردن تو این مدت، چند صد نفر اعدام کرد. این پیامی است به مردم که اگه تو خیابون بیاد این کار این بلا سرتون میاد. اون مردم هم میترسن. از طرفی دیگه خب بمباران هم اثری نداشت، اما بالاخره امریکایی ها باید مسئله تنگ هرمز رو حفظ بکنن و دیگه اجازه نمیدن که به کنترل ایران یا ایران بتونه اونطور مشکل کنه یا چیزش موجود بیاره. چون گاز هلیومی که از قطر باید بره روی صنایع حساس و تسلیحات حساس و اون تکنولوژی حساس پزشکی، موبایل، فضایی، تلویزیون، خیلی چیزای دیگه مهم هستش و 30% این گاز رو از قطر میره برای کشورهای یعنی شرکت‌های غول سرمایه جهانی. این است که این زنگ به صدا در اومد و دیگه نمیخوان که دفعه بعد 1 ماه دیگه، 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه، 2 سال دیگه باز این سپاه پاسداران این موانع بر اقتصاد جهانی وجود بیاره. این است که تا این رژیم رو بزانو به شکل‌های مختلف، پنهان‌های BCD هستش، از پا در نیارن، کوتاه نخواهند و پولی هم بهشون نخواهند داد اگر تمام، یعنی شاید قدر چکونی بهشون بدن که هیچ تأثیری هم نداره، ولی باید تمام مفاهیم که جزئیات فردا پس بر وقت خواهیم شنید که چی هستش، خواهید دید که چقدر اینا تسلیم شدن تو این تفاهم نامه که اگر بخونیم دیگر اون با مردم ایران و دیگران که ببینن این 47 سال که اینا مردم رو الاف کردن، الان یه باره تسلیم شدن تو همین چی رو دارن از میدن که بتونن فقط توی قدرت باشن. در خدمتم. بسیار سپاسگزارم. آقای دکتر علوی، ما 3 دقیقه بیشتر فرصت ندارم، یعنی هم شما 1 دقیقه برای آقای عوضی. مسئله اسرائیل هست. اسرائیل با یک سری اهداف وارد این جنگ شد. اول مسئله سرنگونی بود، در درجه بعدی این هست که تهدیداتی که از طرف جمهوری اسلامی مطرح بود روش اونها برطرف بشه. نیابتی ها بود، هسته‌ای بود، بمب اتم بود و موشکی. اینها الان برآورده یا برطرف نشده. آمریکا یک سری در واقع مشکلاتی شاید یا یک سری معذوریت‌هایی داره، حداقل میخواد در یک مدت زمانی فعلا آتیش رو بخوابونه که این انتخابات رد بشه، جام جهانی رد بشه، این مسائل یک مقدار آرامتر بشه، بعد اگه برنامه‌ای داره چیز کنه. اما اسرائیل میگن که چون الان احساس میکنه جمهوری اسلامی خیلی ضعیف هست، حتی اگر آمریکا هم همراهی نکنه اقدامات خودش رو انجام خواهد داد. نظر شما چه هست؟ آیا اسرائیل ممکن هست علیرغم میل و خواست و اراده آمریکا بخواد در همین در واقع دوران، یعنی خیلی چند ماه آینده، اقدامی انجام بده تا برخلاف میل آمریکا؟ گفته میشه که در
گفتگویی که در هفته گذشته بین ترامپ و نتانیاهو شده، ترامپ پرخاشگویانه با نتانیاهو برخورد کرده. نتانیاهو میداند که به حمایت پشتیبانی امریکا و شخص ترامپ نیازمنده و میداند که در صورت اینکه روابط مناسبی نباشد نمیتونه مسائل خوش جلو ببره. ولی نتانیاهو در ظاهر بدین گونه است و در پشت امریکا کار خوشو و تاکتیک و شیوه خودشو در مورد ایران جلو میبره. برای اسرائیل موضوع جنگ یک جریان بقا هست. چرا؟ به خاطر اینکه میداند ملتش، سرزمینش، قومش، دینش توسط جمهوری اسلامی مورد تهدید قرار گرفته و برای بقای خودش دست به هر کاری میزنه. برای بقای خودش به گونه‌ای رفتار میکنه که اجازه نده که جمهوری اسلامی به هسته‌ای دسترسی پیدا کنه و اجازه نده که برنامه‌های موشکی جمهوری اسلامی توسعه بیشتری پیدا بکنه. چرا؟ چون آسیب خورنده اصلی در این حکایت اسرائیل هستش. اسرائیل حتی اگر مسئله مذاکره، چون نتانیاهو میگه من اصلا از مسئله مفاد توافق اطلاعی ندارم که چی بوده و چی شده، بدون اینکه با ما مشورت بکنن این رفته جلو. علی‌رغم که خب یه طرف قضیه فردی مثل کاشنر هستش با اون پیشینه و علاقه‌ای که به اسرائیل داره، چه از لحاظ یهودیت و چه از لحاظ اصولا سمپاتی که داره و همچنین بیتکاف به همین صورت. ولی این ادعایی هستش که نتانیاهو بر صورت به باور من نتانیاهو و اسرائیل به رزمیدن خودشون، به جنگ خودشون به علیه ایران ادامه خواهند داد. هدف اسرائیل اینه که یا ایران شمشیرش رو غلاف کنه یا ایران و جمهوری اسلامی رو نابود کنه. سپاسگزارم. جناب اهوازی، در حد 2 دقیقه با عرض پوزش، نظر شما چه هست راجع به این مسئله؟ ببینید، من گفتم و بازم میگم که تا برنامه اتمی ایران نابود نشه، میلیشیای ایران به خصوص حزب الله خلص‌الله نشه، اسرائیل به خاطر بقا و به خاطر اینکه دیگه خسته شد از مزاحمت‌های ایران و میلیشیای ایران دست بر نخواهد داشت. آقای لاپید، آقای گانز، آقای نفتالی بنت، اینها که به اصطلاح مخالفین آقای نتانیاهو هستن، بدتر از خود آقای نتانیاهو دارن فشار میارن به دولت اسرائیل که باید به سراغ سر مار بری در ایران. و اسرائیل این سیاست و قلقمه سران نظام و کنار نخواهد گذاشت و اگر هر جا که حس بکنه که جای منشئی، سایتی یا کارخانه یا پهپاد، کارخانه پهپاد یا موشکی یا به اصطلاح تونل ها هر در حال تعمیر هستن، به نفس اونها رو بمباران میکنه. و اهمیتی به قرارداد به شکل رسمی آقای اهوازی ببخشید، مثلا واقعا مثلا به شکل رسمی همین مثل همین جنگ های الان یا نه مثل سابق که مهم نیست، گردن نمیگرفت؟ آره اصلا میگه مهم نیست رسمی یا غیر رسمی. مگه در سوریه این کارا رو میکرد؟ مگه اجازه میگیره؟ و قبل از اینکه جنگ 12 روزه ما شاهد بودیم بیش از 17 بار به سایت‌های موشکی حمله کرد قبل از جنگ 12 روز و اصلا مهم نیست، چون بقاش براش مهمه و دیگه حتی دنیا دیگه از این مسئله خسته شدن. از این کشورهای عربی منطقه هم حتی دیگه خسته شدن از این تشبثات و این دخالت‌ها و به اصطلاح خرابکاری و بی‌ثبات کردن منطقه توسط رژیم ایران خسته شدن. این است که ولی اسرائیل این چیزو به دست گرفته. بسیار کشور عربی پشت سرش هستن، ناگفته هستن، یعنی غیر رسمی هستن و آمریکا به هیچ عنوان تحت هر شرایطی باشه دست از حمایت از اسرائیل بر نخواهد داشت. یعنی اگه اسرائیل به تنهایی عمل بکنه، همون کمک‌های نظامی، همون کمک‌های اقتصادی خواهد بود و حتی همین ترکیه که پرخاش میکنه با آقای نتانیاهو، گاگایی پرخاش میکنه، الان روابط اقتصادی بسیار خوبی با اسرائیل داره، بیش از 2-3 میلیارد با هم روابط اقتصادی دارن. هنوز پروژه تکمیل
اون هواپیمای F5 قدیمی که باید مدرن بشه رو هنوز اسرائیل داره در ترکیه اجرا میکنه. ببینید یعنی میخوام بگم که اصلا این شکلی نیست. ایران منزویه، اسرائیل دست از سر ایران بر نخواهند داشت تا تسلیم نشه. در خدمتم. بسیار سپاسگزارم جناب آقای یاسین اهوازی، تحلیلگر سیاسی، جناب آقای دکتر رضا علوی، تحلیلگر سیاسی، از این که همراه ما بودین در این برنامه، سری از برنامه‌های گفتمان. متأسفانه وقت ما به پایان رسید. سوالات بسیار زیاد هست و وضعیت هم مبهم هست. ممکن است همین فردا اتفاقی بیفته، تمام این صحبت ها و تحلیل هایی که الان کردیم به شکل دیگه ای رقم بخور و در مسیر دیگه ای بره. علاوه بر نهایت ما لطف کردین جناب اهوازی و جناب علوی از اینکه فرصت خودتون در اختیار این برنامه قرار دادین. از شما بزرگواران خداحافظی میکنم. امیدوارم در برنامه‌های آینده باز هم توفیق بشه در خدمت شما باشم. همچنین شما بینندگان عزیز، هیچ فرصت دیگری نداریم تا شنبه آینده و برنامه دیگر. همه شما از آن رو به خداوند بزرگ و منان می‌سپارم. خدا یار و نگهدارش.